بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون خا نون خا نون خا يا حا يا حا با جيم يا ميم با ميم نون ميم تا ميم ثا ميم با يا با يا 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 نون يا تا يا ثا يا نون با لام تا نون لام با يا لام يا تا لام ثا لام نون با نون با نون نون تا يا نون يا تا نون ثا نون جيم حا حا خا خا حاثا خابا خابا جيم تا تا حاتا تا حاتا يا جيم با با خوتا با خوتا با خوتا تا ها باتا يا ها تا ها نون تا ها يا ها با با ها ألف با ها ألف با ها ميم با ها ميم دال ذال جيم دال خا ذال خا ذال را را زال